عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت یکایک شما عزیزان. با یک آموزش دیگه در خدمتتون هستم از ویژه آموزش های پنل SUI تحت داکر که داخل میکروتیک نصب کردیم. چندین آموزش رو تا حالا با هم دیگه رفتیم، از سرتیفیکت گرفتن ها، از به حضور عرض قوانین، روتینگ، کانفیگ های مختلفی که روش انجام دادیم. اما خب تا حالا ما تقریبا میشه گفت فقط هیستریا 2 رو کار کردیم تو ویدیوها. با توجه به اینکه هیستریا 2 پروتکل خیلی خوبی هست و خیلی خوب جوابه، دیگه چیز دیگر رو نرفتیم سراغش. از این رو امروز اومدیم تو این ویدیو یکی اینکه چند تا اینباند رو با هم دیگه بررسی کنیم، اینباند هایی که به درد ما میخوره در حال حاضر، با توجه به اینکه آپدیت جدیدی هم پنل همین اواخر گرفته. خب مثلا یکی دوتا هم عرض بزرگ شود که پروتکل جدید هم بهش اضافه شده. در نتیجه ما اینها رو امروز، اونهایی که به دردمون میخوره و تو میکروتیک میتونیم ازش استفاده خوبی بکنیم و در مجموع قابل استفاده هست، رو امروز میریم کار کنیم. یک مدل هم سرتیفیکیت رو میریم از داخل پنل میگیریم که فعلا فقط تو ویمس و ویلس میتونیم استفاده کنیم ازش، و به محض اینکه روی هیستریا 2 هم اون مشکلاتی که داره رفع بشه، میتونید روی هیستریا 2 دیگه اونجا نیازی به آموزشش نیست. من فقط بهتون یاد میدم که چطوری بیایید سرتیفیکیت رو بگیرید. بعدها که این مشکلش حل شد میتونید روی هیستریاتون هم استفاده بکنید ازش. خب بریم شروع کنیم کارمون. من یه سرور گرفتم، یه پنلم نصب کردم کاملا خامه، هیچ کانفیگ خاصی هم روش انجام ندادم. ببینید هیچی روش نیست، فقط یه DNS ست کردم براش. خیلی مستقیم میریم اینجا تو قسمت اینباند خودمون یه اد میزنیم. همونجوری که گفتم ما فقط هیستریا 2 رو کار کرده بودیم، اما خب چیزی که اینجا مثلا جدیدن اضافه شده NETLS هست که یه پروکسی خیلی خوبه و از پشت DPI به خوبی فرار میکنه، به درد بخور هست. و اینکه مثلا شادو ساکس رو ما نمیتونستیم داخل کانفیگ جیسون اضافه کنیم که الان مشکلاتش رفع شده، خیلی خوب هم برامون کار میکنه. و حالا ویمس ویلس رو یه بررسی اینجا بکنیم. تقریبا بشه گفت همین ها هست که به علاوه هیستریا 2 کار راه انداز هست برای ما، به دردمون میخوره در شرایط مختلف. چون مثلا هیستریا روی UDP کار میکنه، اگر اختلالی روی UDP بنزن مثل همین زمان این جنگ 12 روزه‌ای که بود، مثلا میتونستیم بیایم فقط از کانفیگای HTTP استفاده کنیم. تو موقعیت جنگی که بودیم از این کانفیگ HTTP استفاده میکردیم. حالا تو کلاینت سایدش اینجا مقادیری به عنوان هدر قرار میدادیم و کارمون رو انجام میدادیم. اما خب الان با وجود شادو ساکس و NTLS و اینا که روی TCP کار میکنه، یه خود کار برامون راحت تر میشه. بریم اولی رو با هم دیگه شروع کنیم از ویمس. من فقط توضیحاتش رو میدم، نمیتونم بیام برای مثلا یک نسخه ای بپیچم بگم آقا این رو بزنید و جواب میده. بهتون میگم که حدودا چی هست، چون مثلا با نسبت به پنل XUI خب متفاوت هست یه سری کارهاش. پورت که حالا ترجیح خودتونه، میتونید از پورت های رندومی که خود پنل الان میده استفاده کنید، یا برید از پورت های کلودفرری استفاده کنید که همش رو سعی میکنم توی دیسکریپشن قرار بدم. یه چند تا ریپوی گیت هاب هم درست کردم، سعی میکنم اونجا هم قرار بدم. لینک ریپوی گیت هاب رو داخل دیسکریپشن هم میذارم که مثلا دیگه نیاز نباشه بیاید تو کانال تلگرام هم دنبالش بگردین. و ریپوی تو گیت هاب هست و میرید راحت استفادهتون رو میکنید. خب از همینجا که شروع کردیم گفتیم حالا پورت که باب میل خودتونه، یا پورت های کلودفرری بذارین، یا اینکه بیاین از پورت هایی که رندوم خود پنل در اختیار ما قرار میده. گزینه بعدی که اینجا میتونیم بررسی کنیم لیسن آپشن هست که اینجا من بهتون پیشنهاد میکنم که TCP آپشن رو روشن کنید. فقط گزینه TCP فست اوپن روی ویلس و ویلس رو روشن کنید. گرچه اینم بهتون بگم که ممکن هست، اینها رو من بگم که ناگفته ای نمونه، ممکن هست در بعضی از مواقع برای ما مشکل ایجاد بکنه. اگر دیدید که احیانا
با فعال کردن TCP Pass Open مشکلی برای شما تو کانفیگتون ایجاد میشه، بیاید این رو خاموش کنید. گرچه که من حالا توصیه میکنم، ببخشید دستم خورد به میکروفون، که آخر سر اون چند تا کانفیگ رو بیشتر سعی کنید استفاده کنید که آخر ویدیو سعی میکنم روش صحبت بکنم بیشتر. بس اینجا تو این لیستین آپشن من سعی میکنم که بهتون اینو بگم که توی TCP آپشن TCP Fast Open رو برای خودتون روشن بذارید. چیزی که حالا اینجا من یادم افتاد که این UDP رو بزنم، ببینید یک فرگمنت اتوماتیک توی ورژن جدید پنل اضافه شده بهش که یه لحظه بچه من استاپ کنم. خب بریم ادامه کار. اینجا گفتم بهتون ببین یه فرگمنت اتوماتیک روی پنل SCI هست که مربوط به همون هستی سینگ باکس میشه، یعنی یک نوع فرگمنت اتوماتیک رو خودش داره لحاظ میکنه. فقط گفتم که اینجا یه لحظه یادم افتاد اینم بهتون بگم که خب جالبه دیگه، خودش به صورت اتومات این کار رو انجام میده و نیاز نیست که حتی ما کانفیگ یا مثلا مورد خاصی روش لحاظ بکنیم. چیز دیگه ای که هست اینجا، خب این ترانسپورت هست که اینیبل میکنیم. میتونید تایپ های مختلف رو روش بذارید، حالا HTTP باشه، وب سوکت باشه، کویک باشه، gRPC باشه یا HTTP آپگرید. اینجا چیزهایی که حالا برای ما نسبتا مهمه، حالا مثلا HTTP آپگرید یا روی وب سوکت مثلا فرض میگیریم که اینجا یه پچ براش بذارید، ببینید اینا رو باید تست کنید دیگه، ببینید برای شما کدوم بهتر جواب میده. فرض مثال توی پچش بنویسید که آقا آپگرید، مثلا آپگرید، فرض مثال آقا اسلش مثلا آپگرید دیگه مثلا. خب اینجا من اسلشش رو پاک کردم و حالا هاستش رو میتونید هر چیزی بذارید. ببینید الان به محض اینکه من هاست رو اضافه کنم، خودش تو هدر میاد اضافه میکنه، مثلا google.com. این برای ما چه کار میکنه؟ یک نوع فریب DPI هست دیگه. اینجوری نشون میده که شما موقعی که داری از اون فیلتر استفاده میکنی و از این مثلا از VMS داری استفاده میکنی، اینجوری نشون میده که شما مثلا داری میری تو وبسایت گوگل، مثلا توی فرض مثال آقا استش آپگرید مثلا یه همچین چیزی رو وانمود میکنه. البته خب روی سینگ باکس خوب کار میکنه، اما خب خیلی موقع هم ممکنه دیتکت بشه دیگه. اما در کل برای فریب DPI بد نیست. حالا خیلی از بچه ها میارن مثلا میزنن sourcefork.net یا موارد مشابه، بعد بگردید اون چیزی که اون مقداری که اون مقادیری که برای شما خوب جواب میده رو اینجا داخل این فیلتر پر بکنید و کارتون رو راه بندازید. این آخر، حالا این TLSش رو کاری نداریم، میایم بعدن کار میکنیم. این آخر هست، این گزینه رو فعال بکنید یه پدینگ به شما میده و اینجا میتونید نرخ بذارید که آپلود دانلودتون در چه حدی باشه. و یه چیز دیگه که هست توی کلاینت سایدش هم میتونیم بیایم نتورکش رو انتخاب کنیم. اینجا گلوبال پدینگ مجدد داره. عرض به حضورتون بشود که انکریپتد لنز داره که حالا اگر دوست داشتید میتونید اینها رو فعال بکنید، یا مثلا بیاید مولتی دامین بذارید که قبلا بهتون گفتم اگر سرورتون IPv6 داره میتونید IPv6 رو اینجا قرار بدید. و اینجا هم خب پکت انکودینگشه که میتونید حالا XUDP قرار بدید یا حالا به هر صورت اتوماتیکش کنید، بیاید مثلا از ایج 128 استفاده کنید یا حالا چاچای 20. اینها رو دیگه خودتون باب میل خودتون، هر چیزی که هست، اینها اون مقدار امنیتی است که به اون کانفیگتون میدید. چیزی که من بخوام بهتون بگم، ببینید تنظیمات خود پنل انقدری بهینه هست، من فقط بهتون پیشنهاد میکنم که مثلا بیاید همین در حد پچ گذاشتن و هدر گذاشتن. این که بهتون بیام بگم آقا روی ویلس و ویمس من اطمینان بهتون بدم که مثلا فرض مثال هیچ فیلترینگی نمیشه، نه اینجوری نیست. ببینید تو هستریا 2 خیلی عمل کرد عالیه. من میتونم مثلا بهتون بگم که از لحاظ فیلترینگ اصلا این ذهنیت رو دیگه از خودتون خارج کنید در حال حاضر، گرچه که آینده رو ما نمیتونیم ببینیم، ولی این بحث آموزشی سعی کنید از ویلس و ویمس استفاده نکنید. اگر که حالا
جواب نمیداد برای شما کانفیگ های دیگه سینگ باکس، بیاید اینا استفاده بکنید. گرچه که الان خب کانفیگ دیگر هم میزنیم میبینیم چطوری عمل میکنه. خب همین من سیو میکنم، میخوایم نگه داریم و استفاده کنیم دیگه ازش. خب ببینم این پنل اینجا فکر میکنم افتاد، نه اوکی. خب بریم بعدی، یه عدد دیگه میزنم. میایم بعدی شادو ساکس هست که با هم دیگه بررسی میکنیم. چیزی نداره، فقط پورتشه که همینجوری که خب تو قسمت قبلی همین چند دقیقه پیش توضیح دادم، هر پورتی که دوست داشتید میتونید بذارید. و متد سایفرشه که میتونید تعیین کنید که سایفره چی باشه، 128 باشه، AES 192 باشه، 256 باشه. اگر که اوپن وی پی ان روی میکروتیک کانفیگ کرده باشید دیگه میدونید این چیه، دیگه توضیحی آنچنانی نمیدم. و اینجا هم همینجوری میتونید نتورکش رو حالا یا UDP بذارید یا TCP. و یک گزینه هم داریم به اسم منیجبل که من یه توضیح کوچولو فقط بهتون بدم. این اگر میخواید فروش کانفیگ روی شادو ساکس داشته باشید، خودتون میتونید برید از بزرگ شود که اون داکیومنت ها رو بخونید و این قسمت منیجبل رو برای خودتون راه اندازی کنید. اینجا هم خب ما یه پسورد داریم دیگه، همه کانفیگ هایی که روی سینگ باکس هست یه پسوردی داره، گرچه که همون مقداری که بهتون گفتم اون TCP فست اوپن هم اینجا هستش. خب اینم چیز خاص دیگه نداره، همینه. تو قسمت کلاینت سایت هم فقط ما میتونیم بیایم میگیم که آقا UDP over TCP کن. این رو خودتون میگم تست میکنید ببینید آقا برای شما بهینه از خوبه جواب میده که اوکی استفادهش میکنید. در غیر این صورت همین دیسیبل بذارید بمونه. خب اینم سیو میکنم. میریم برای کانفیگ بعدیمون. نمیدونم چرا سیستممون انقدر کند شده این یکی دو روز، بعد یه فکری به حالش بکنم. خب بعدی که بیایم توضیحش بدیم، نیو رو بچه ها من اینجا توضیح نمیدم. علتش اینه که شما نیو رو تو کلاینت نمیبینید به عنوان کانفیگ و توضیح دادنش به نظر من ضرورتی نداره. تویک رو داریم که باز بچه ها درخواست کرده بودن که بیاید این رو هم آموزش بدید. ببینید اصلا چیز خاصی نداره تویک اللحاظ اینکه بگی آقا کانفیگ خاصی داره، نه. گفتم همونجوری گفتم تنظیمات خود پنل به اندازه کافی بهینه هست و اصلا نیازی نیست حتی شما تنظیم خاصی روش انجام بدید. اما خب تو این قسمت کنترلش ما سه نوع رو داریم که کوبیک، نیورنو، که این دو مدل خیلی قدیمی تر از این BBR هستن. اگر میخواید اینجا تنظیمی رو انجام بدید سعی کنید روی BBR قرارش بدید. و خب دیگه اتنتیکیشن تایم اوت و اینا رو که ما تنظیم نمی کنیم، یا مثلا زیرو آرتیتی هندشیک هم به همین صورت من هیچ تنظیمی روش انجام نمیدم. اگه دوست داشتید میگم میتونید خودتون مراجعه کنید و داکیومنت هاشو بخونید ببینید اصلا به دردتون میخوره یا نه. در نتیجه من بهتون میگم مثلا چیز خاصی نداره. الان در حال حاضر میتونید همینجوری رو روال معمول این رو کار کنید. این روی UDP کار میکنه و اینجا دیگه ما نمیتونیم بیایم TCP آپشن این TCP فست اوپنش رو حالا اینجا زیاد دیگه فکر کنم به دردمون نمیخوره. خب و خب میتونیم TLS انتخاب کنیم. تو قسمت کلاینت سایدش هم ما فقط اینجا UDP ریلی مود داریم که حالا یا نیتیو هست یا کویک هست. باز بررسی میکنید روی هر کدوم که برای شما بهترین عملکرد رو داشت میتونید روی اون قرار بدید. یا همینجور گزینه روبرویی که داریم میبینیم UDP over stream هست که حالا ضرورتی من اینجا نمیبینم مثلا این رو فعال بکنیم. این رو میتونید باز راجبش اطلاعات تکمیلی به دست بیارید. اینم گفتم روی UDP کار میکنه. میریم بعدی رو بررسی کنیم. کلا 5 تا کانفیگ به درد بخور تو ایران حداقل من میتونم بگم. خب اینجا اصلا TLS نداریم، اینو انتخاب نمیکنه. خب بذارید بریم بعدم میسازیمش. بذارید یه دقیقه یه TLS ما همینجوری بسازیم، یه TLS سلف ساین بسازیم خودمون و سیو کنیم و بریم کانفیگ از بزرگ شود که یوزر که چی اینجا و کانفیگ توییکمون رو انجام بدیم. گفتم روی BBR قرارش میدیم. حالا مثلا میریم تمپلیت انتخاب بکنیم. اینم مثلا بذارم روی کویک.
بعدی میایم میرسیم به یه مبحثی که جدید اضافه شده NETLS. چیزی که اینجا داره فقط برای ما این قسمت پدینگ شمش هست که من خود داکیومنت سینگباکس رو که داشتم میخوندم نوشته بود که این بهینه ترین حالتی است که توی تست هایی که کردن نتیجه گیری شده که این مقادیر رو اینجا قرار بدن. اگر میخواید این مقادیر رو کم و زیاد بکنید، هر مقداری میخواید بذارید، بهتره که به لحاظ فنی بدونید دارید چه کار میکنید. ممکنه به مشکل بر بخورید. اول آموزشم بهتون گفتم این NATLS خیلی خوب از پشت DPI فرار میکنه و خیلی کاربردی میتونه برای ما باشه. این هم روی TCP کار میکنه. به این خاطر میگم وقتی که اختلالات UDP داخل ایران داریم خیلی به درد بخور برای ما خواهد بود. تو قسمت کلاینت سایدش هم یک سری اینتروال و تایمات داره که باز میگم در بهینه ترین حالت ممکن هست و نیازی نیست دست بزنید بهش. و حالا تمپلیت میتونید TLS انتخاب کنید براش، میتونید TLS هم براش انتخاب نکنید، فرقی هم نمیکنه. تا حالا شد 4 تا. یه دونم که خب ویلس رو داریم که اونم مثل ویمس حالا ترانسپورت داره. میای اینجا مثلا TCP فست اوپن کنید و فرض مثال میذاریدش وب سوکت. حالا مثلا فرض مثال میذاری مثلا yahoo.com. این مقادیر رو خودتون میتونید به دست بیارید. حتی میتونید TLS انتخاب بکنید، حتی میتونید TLS هم انتخاب نکنید برای کانفیگای خودتون. چیز دیگه ای که میمونه همین هیستریا 2 خودمون هست که بارها راجبش صحبت کردیم. گفتیم که آقا میتونیم رمز بذاریم، مسکیوریت رو بیاریم بذاریم روی ریورس پروکسی، ریورایت هاوس رو روشن کنیم. اینجا بزنیم که https مثلا map.google.com. منتها اتفاقی که میفته اینه اگر که دیدید توی این جنگه اصلا UDP رو بسته بودن کلا و ما از هیستریا نمیتونستیم استفاده کنیم و بعد دست به دامن کانفیگای دیگه می شدیم. و حالا باز TLS میتونید بذارید براش از صورت سلف ساین. حالا میریم یه TLS دیگه هم کار میکنیم. ما هم دیگه گفتم روی هیستریا 2 ما نمیتونیم این TLS رو فعلا اضافه کنیم. خب پس بریم اول یه کاری کنیم، کانفیگ ها رو بیایم اینجا توی سرور خودمون اضافه کنیم، پورت هاش رو. خب ببینید ویمس رو داریم که خب TCPه. من اینجا روی همین اضافهش میکنم با یه کاما. شادو ساکسه که مجدد TCPه. تویک NTLS TCPه. ویلس هم TCPه. خب اینجا 2 تا کاما شد. خب من این رو باز کنم یه کپی ازش بگیرم، این رو بذارم روی شبکه UDP و پورت های مربوط به هیستریا و تویک رو اینجا وارد بکنم. بریم تستش بکنیم با هم دیگه، ببینیم که وضعیت چجوریه. خب میریم یه یوزر درست کنیم، یه یوزر تست. همه این باندا رو میایم انتخاب میکنیم و همین تمام. خب من این لینک جیسونش رو بگیرم، کپی کردمش، میارم داخل اپلیکیشن TI فورسینگ باکس قرار میدم و سیو رو میزنم تو کانفیگمون وارد بشه. خب اضافه شد، میزنم که استارت بکنه. میگه که یکی از این باندامون TLS نداره و فکر میکنم تویک بود. نه این TLS داره. این TLS نداره. اینو TLS شو فعال کنیم. خب بیام اینجا اینو آپدیتش کنم. خب میبینید که الان ارتباطمون با سرور برقرار میشه و تمام کانفیگامون هم اینجا همزمان آنلاین رو میزنه. بار اول که متصل شدید بعد میره به اون کمترین پینگی که هست
اون رو به عنوان کانفیگ برای خودش انتخاب میکنه. حالا NTLS مون چرا چیز نشد الان میبینیم اینجا. شادو ساکسمون که خب تویک و NTLS مون اینجا در حال حاضر کار نمیکنه. یه چکش کنیم. تویکمون پورتش اضافه کردیم ببینم 32500 بله تویک پورتش اضافه شده. خب مشکل چیه؟ خب میایم اینجا توی کلنست این کویک رو میکنیم. اصلا اینو برش دارم. یه لحظه بخاطر این بهتون میگم خودتون چک کنید روی نت های مختلف عملکردش فرق میکنه. به این خاطر میگم که اصلا سعی کنید تنظیمات اولیه پنل رو زیاد دست ندارید، رو همون حالت اولیه خودش بمونه عملکرد خوبی خواهد داشت. خب یه پینگ بگیریم ببینیم وضعیتمون چجوریه. خب NTLS مون خب توییکمون درست شد اون قسمت اینجا. حالا این چقدر دیر میاد امروز. خب تو این قسمت کلاینت سایت میبینید این قسمت UDP ریلی مود رو من حذف کردم و کانفیگم اوکی شد. خب حالا ببینم کدومه که کار نمیکنه. NTLS و ویلس مونه. ویلس مون که ویلس مون رو هم یه چک کنیم ببینیم که پورت حالا TCP فست اوپنش هم اینجا خاموش میکنم. من برم کانفیگ خودم رو دوباره استاپ کنم آپدیت کنم. هرچی میشه من قطع هم نمی کنم که اینجا دقیقا با هم دیگه اصلا ببینیم چه اتفاقی داره میفته. اگر که مشکلی رفع شد همینجا بینه ببینیم دیگه. خب الان ببینید ویلسمون هم کار کرد. اومدم این قسمت TCP فست اوپن رو که بهتون گفتم یعنی TCP فست اوپن رو اصلا خاموش کردم و کانفیگم شروع کرد به کار کردن و بهم پینگ داد. خب فقط NTLS رو نمیدونم چرا بریم یه چکش کنیم NTLS رو ببینیم آیا مقداری رو دستکاری کردیم. نه چیز خاصی نیست. 20 174 اینجا ببینیم که پورتش اضافه شده یا نه. NTLS ما پورتش اضافه نشده. خب NTLS ما پورتش اضافه نشده خاطر این هست که پینگ به ما نمیده. روی TCP هست این هم. خب یه پینگ دیگه بگیرم ببینم که NTLS هم جوابگو هست یا نه. اگه نشد که یه بار کانفیگم رو استاپ میکنم. ببینید بچه دیدید که اصلا کانفیگتون پینگ نمیده و اینا هیچ نترسید. اینجا بیاد توی قسمت هام اینجا سینگ باکس اینجا یه بار ریستارتش کنید و مجدد بیاد کانفیگر خودتون استارت کنید. خب میریم یه چک کنیم ببینیم که NTLS اونم راه افتاد یا نه. اینجا توی این باند ها هم بیایم چک کنیم همزمان. ما هنوز NTLS رو نداریم اینجا. خب پینگش اومد. NTLS مونم پینگش اومد. ببینید پینگ همه کانفیگامون هست همزمان. همشون آنلاینه اینجا. اگر که ببینیم که کامل مشخصه همش پینگ داره و اوکیه هیچ موردی هم نداره. NTLS مونم پورتش رو من اضافه نکرده بودم یادم رفته بود. ببینید تمام کانفیگامون آنلاینه اینجا و مشکلی نداریم الان تو کانفیگش. دیدید که بینه من حتی ویدیو رو قطع نکردم که بینه ببینید که چه اتفاقی میفته. خب بریم برای یک دو مبحث اینجا بهتون بگم. توی قسمت کلاینت وقتی کلاینت خودتون رو ادیت میزنید اینجا تو قسمت کانفیگ یه دکمه اضافه شده اینجا که پسورد همه کانفیگ ها رو یک جا میاد ریست میکنه. حالا پسورد که ریست شد سیو کنید طرف مقابلتون که فرض میکنیم الان من هستم بخوام دوباره مجدد به همون کانفیگا متصل بشم ببینید دیگه پینگ نخواهد داشت به هیچ عنوان. این هم گفتم بهتون اینجا توضیحش بدم. شما پسورد دوم رو اگه عوض کنید
طرف مقابلتون پینگ نخواهد داشت. کانفیگ متصل میشه، هیچ موردی هم نداره، ولی دیگه پینگ نخواهد داشت چون اون پسورد رو نداره. حالا به محض اینکه این آپدیت بکنیمش اون کانفیگ رو و برگردیم این رو استارت بکنیم، میبینیم که اینجا پینگ هامون برمیگرده، پسورد رو همه رو میگیره مجدد. و یک موضوع دیگه داخل ستینگ بهتون بگم، بعد بریم TLS گرفتنش هم بهتون بگم. ببینید اینجا توی جیسون سابسکریپشن یه دکمه ادیتور اضافه شده. اگر که دوست داشتید میتونید اینجا بیاید به صورت دستی کانفیگ خودتون رو تغییر بدید و سیو میکنید داخل پنل، عیناً اعمال میشه. و چیز دیگه ای نیست که بهتون بگم از بابت تغییرات اینجوری. فقط یک سری حالا موارد دیگه اضافه شده که الان ما هم اینجا ببینید توی اند پوینت، خب که وایرگارد جدیدن بهتون توضیح دادم. ما یه گزینه داریم به اسم تیل اسکیل که حالا یه توضیح کوچیک بخوام بهتون بدم، یک چیزی شبیه به وایرگارده که اینم برید حتما داکیومنتش رو بخونید. متاسفانه سایت اصلیش ما رو تحریم کرده. ما از این ور فیلتریم، از اون ور تحریمیم، نمیدونیم چه گرفتاری گیر کردیم. چجوریه؟ مثلا یک توضیح کوچولو فقط بهتون میدم. شما فرض کن یه موبایل داری، یه لپتاپ داری، یه پی سی داری و مثلا حالا یه سرورم خارج از کشور داری که بروش یه پنل SUI نصبه. میتونی همزمان این 4 تا رو به همدیگه وصل کنید و اگزیت نودش رو بذاری سروری که تو خارج داری. یعنی تمام این دیوایس ها که وصل هستن میتونن از اینترنت آزاد استفاده کنن، حتی بین خودشون میتونن فایل هم شیر کنن و فایل اشتراک بزنن. برید حتما بچه‌ها، پیشنهاد بهتون میکنم، من سعی میکنم لینک داکیومنتاشو پایین بذارم توی دیسکریپشن، برید بخونید، خیلی باحاله. ولی متاسفانه سایتش ما رو تحریم کرده و دیگه متاسفانه نمیتونیم اینجا توی این آموزش این رو بهتون توضیح بدم. خیلی کار میبره اصلا بیایم آموزش بدیم. باید برید سایت تلسکه ثبت نام کنی، نرم افزاراشو نصب کنی روی پی سی، روی موبایل، ولی خیلی چیز باحالیه. یک منوی دیگه هم اینجا داریم ما به اسم منوی سرویس و بهتون بگم که حالا مواردش چی هستش. ببینید گزینه اول که این DERP هستش، مربوط به همون تنظیمات تیل اسکیل هست. خب بس این تا این که گفتیم آقا سایتش ما رو تحریم کرده و هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم. گزینه دوم مربوط به ریزولو دی هستش که حالا اگر تا اونجایی که میدونید ما میکروتیک سیستم دی رو ساپورت نمیکنه و عملا این کاربردی برای ما داخل میکروتیک نخواهد داشت. گزینه بعدی مربوط به شادوساک سرویس منیجبل API هستش. گفتم کسایی که میخوان کانفیگ بفروشن میتونید منیج کنید حجم، زمان و اگه دوست داشتید میتونید برید داکیومنتش رو بخونید و برای خودتون رو راه اندازی کنید که مثلا کانفیگ شادوساکس بفروشید. اگر نه که خب همین پنل SUI به صورت عامه همینجا ما شادوساکس رو داریم و اگه بخواید تنها کانفیگ شادوساکس رو به مشتریتون بدید، اینجا روی این QR کد میزنید، میاد تو این قسمت لینکه، اینجا این شادوساکس روش میزنید، کپی میشه. الان ببینید اینجا لینکش رو باز کنیم و میبینید به این صورت هست لینکش و میدید حالا یا به مشتریتون یا به دوستتون یا به هر کسی و استفاده میکنید ازش. چون ما چیز نداریم به اصطلاح، حالا کنترل کننده تحت عنوان که بگیم ربات تلگرام داخل پنل SUI نداریم، میتونید از این API منیجبل استفاده بکنید برای خودتون. حالا جالبه دیگه، چیز باحالیه. یه چیز دیگه میمونه که یک نوع دیگه ای از TLS گرفتنه دیگه. تنظیمات دیگهش کاملا تو ویدیوهای قبلی بهتون توضیح دادم. فقط بیام بهتون بگم که نوع جدید TLS گرفتن از داخل پنل چجوری هستش. ببینید من یه دامین دارم، این دامین منه، میخوام از داخل پنل بیام سرتیفیکیت بگیرم. ببینید ما تو آموزش های قبلی که باز میگم هم لینکشو پایین میذارم، هم سعی میکنم این بالا براتون بذارم که این ویدیو هست، من بهتون اینجا نشون بدم. این ویدیو هست، این صورتیه که بهتون مولتیپلیکیشن کردن پنل رو گفتم چجوریه، سرتیفیکیت گرفتن چجوریه، یوزرنیم پسورد رو چجوری به دست بیارید، IPv6 چجوری ست کنید و اینجور موارد. حالا
توضیحاتش چجوری بود؟ به این صورت بود دیگه. ما با این دستور می‌بودیم سرت بات رو نصب می‌کردیم و حالا با این دستور مثلا می‌انداختیم سرتیفیکیت رو می‌گرفتیم. خب حالا مثلا یه همچین مسیری هم بهمون میداد، یه همچین مسیری بهمون میداد، مثلا ATC Let's Encrypt Live، حالا مثلا اسم دامینتون private key یا fullchain.pem. اما خب الان یه مقدار داستان فرق میکنه. داخل پنل میایم تو قسمت TLS یه اد میزنیم و از این قسمت TLS آپشن از وجود شود که این قسمت SNI رو فعال میکنید. تو قسمت نیم من بهتون پیشنهاد میکنم همین اسم دامینتون رو بزنید. تو قسمت SNI حتما اسم دامینتون رو قرار بدید و اینجا گزینه ACME این رو فعال میکنید و تو همینجا نیاز نیست که بقیه این فیچرهایی که داره رو بیاید فعال بکنید. حالا فیچرهایی که به میده چیه؟ مثلا میتونید بیاید پورت ها رو تغییر بدید از سمت سرور. مثلا پورت رو تغییر میدی، اینجا هم میای پورت رو عوض میکنه. اگه دوست داشتید میتونید خودتون تست بکنید، اما خب اگه دوست نداشتید که به همون روال قدیم میتونیم بریم. یا میتونید مثلا دیتا دایرکتوری براش تعریف کنید، عوض کنید جاشو و اینجور چیزا. امکانات جالبی داره. حالا کاری نداریم. اینجا دامین خودتون رو وارد میکنید. تو سه قسمت دامین خودتون رو وارد میکنید. تو قسمت ACME، تو قسمت نیم که من بهتون پیشنهاد میکنم که بذارید که بدونید TLS مال کدوم دامینه، و تو قسمت SNI حتما باید دامینتون رو وارد کنید. همین رو سیو میکنیم، میایم به سرور خودمون. پورت 80 رو من به سمت کانتینر خودمون نت کردم. نت رو خب فعال میکنم، میام تو قسمت این باند یه اد میزنم. ببینید فرض کنید هیچ این باندی ندارید، فرض کنید اینجا کلا خالیه. یه این باند درست کنید، هر نوع این باندی. خب مثلا ما میگه ویمس درست میکنم، اصلا فرقی نمیکنه که چی باشه. اینجا تو قسمت تمپلیت بیاید این تیلیسی که الان ساختیم و اسم دامینمون روشه رو انتخاب کنید و گزینه سیو رو بزنید. یک مقدار میبینید زمان میبره و میره برای شما سرتیفیکیت میگیره. الان مسیر سرتیفیکیت هم اینجا بهتون نشون میدم. من آدرس آی پی سرور رو بردارم بتونم وارد بشم. ببینم پورت SSH چی بود. پورت رو عوض کردم. ای بابا چرا نمیاد؟ خب پورت SSH مون رو کجا رفت؟ اینجا گذاشتم 2212. خب اینجا من این رو باز کنم. اینجا 2212 رو قرار میدم. خب اینم به سرورمون SSH بزنم. این خوبیه این بیت وایز اینه که خودش از وجود شود که سری قبلی هم بهتون گفتم دیگه SFTP رو داره و دیگه نیازی نیست یعنی ابزار جداگانه‌ای هم نصب کنی. خب ما SFTP رو میزنیم، وارد فایل سیستم میکروتیک خودمون میشیم. ببینید این کانتینر منه اینجا دیگه، این کانتینر منه. کانتینر رو باز میکنم، میرم به پوشه ETC، اینجا میام تو پوشه SSL و اینجا میرم به سرت. ببینید سرتیفیکیت رو گرفته و اینجا قرار داده. فقط و فقط چیزی که درست کار میکنه، ببینید من اینجا اضافهش کنم که ببینیم با هم دیگه. بذارید اسمش رو عوض کنم بعد بیام اضافهش کنم. میذارم که مثلا ویلس مثلا لتس. خب اینجا بیام اضافهش کنم ویلس لتس. خب برم پورتشم روی TCP اضافه کنم. فقط روی ویمس و ویلس فعلا استفاده بکنین. خب این پورت هم که نیاز نداریم میبندیم. اینجا بیام آخر سر این پورت رو هم یه کاما بذاریم و اضافه کنیم. خب حالا من میخوام برم کانفیگ خودم رو بیام اینجا آپدیت کنم ببینیم که اصلا چجوری کار میکنه دیگه. این هم یه نوع جدیدی TLS گرفتن بود دیگه. اون دنگ و فنگ وارد کردن دستور و اون چیزا رو ندارید و اینکه آبی ایمیل وارد کنه و نمیدونم قوانین رو بپذیره و اونجور چیزا رو دیگه نداریم. راحت دیگه. دم علیرضا عزیز گرم، واقعا ممنونیم از زحماتی که میکشه. هی قر فیچرهای جدید اضافه میکنه و من اصلا فرصت نمیکنم در خیلی از مواقع بیام برای رکورد آموزش ها
ثبت میکنم ارتباطم کامل برقرار شه، پینگ همه کانفیگامون بیاد. اینم کانفیگی آخر سر اضافه کردیم دیگه، ویمس لتس اینکریپت. من نمیدونم امروز سیستمم چش شده کلا به شیوه کامل. ببینید الان پینگم بهمون داد روی ویمس لتس اینکریپت. حالا خوبی این چیه؟ فقط یه خوبی کوچیکی بهتون بگم اینو دیگه ویدیو رو تمامش کنیم. این خودش هر از مدتی که حالا مثلا ادیتی میزنید یا هر چیزی، یا مثلا میخواد این کانفیگ مورد استفاده قرار بگیره، میره میاد خودش سرتیفیکیت رو تست میکنه، ببینه که آقا مثلا لحاظ اعتباری و اینا اوکی باشه. فقط یه بدی ما اینجا داریم، اینکه مثلا باید بیا این پورت رو نت کنی به پنل دیگه. اگر این پورت من نت کنم به پنل، خب رو پورت های HTTP به مشکل برمیخورم و یه سری سایت ها و وبسایت ها رو برام باز نمیکنه، یه سری آپ ها کار نخواهد کرد. بس در نتیجه ما اینو نمیتونیم ثابت اینجا باز بذاریم و مجبوریم بعد از هر بار سرتیفیکیت گرفتن این رو ببندیم. حالا راحتش این بود که بدون دردسر اومدیم اینجا یه تیلس گرفتیم دیگه، اسم دامینمون هم هست. حتی بهتون اینجا یه چیزی هم بذارید نشونتون بدم دیگه. این تمامش کنیم بحثو. این جیسون ساب رو بنظرم اینو بازش کنم، اینتر رو بزنم، ساب رو باز کنم، بیایم اینجا ببینید این کانفیگ های دیگه مونه دیگه. ببینید TLS رو چجوری قرار داده. الان مثلا کانفیگ توییکمونه، یا ببینید مثلا اینجا چند تا کانفیگ داریم، همه رو اینجا گذاشته دیگه. میگه آقا یه ویلس داری، یه شادو ساکس داری، توییک داری، یعنی TLS داری، ویلس داری، هستریا داری، دوباره یه ویلس داری، همه رو اینجا نوشته. و اما میایم به آخریه اینجا ببینید این ویمس که نوشتیم ویمس لتس و اینجا آدرس دامینمون رو قرار داده. به جای اینکه بیاد این TLS رو قرار بده که سلف ساین از پنل گرفتیم، میاد آدرس دامینمون رو قرار میده. گفتم اینم اینجا بهتون نشون بدم، خیلی از لطف نیست. ببینید که سرتیفیکیت گرفتیم و خیلی شیک و ترتمیز کارمون رو راه میندازه. سعی میکنم یه سری لینک توی دیسکریپشن بذارم کاربردی به درتون میخوره که برید مثلا داکیومنت های مختلفش رو بخونید دیگه. این مجموعه آموزشی SEO اینجا تقریبا تموم شد. من یه پلیلیست هم براش درست کردم، کل آموزش هایی که مربوط به پنل SEO بوده رو گذاشتم اینجا. میتونید بیاید کلش رو ببینید. توی مجموعه آموزشی سعی کردم که تیکه تیکه ضبط کنم، هر کدومون نیاز دارید برید همون رو نگاه کنید دیگه، وقتتون هم گرفته نشه. مگر اینکه حالا مثلا امکانات جدیدی باز به پنل اضافه بشه و ویدیو جدیدی باز بیایم در این زمینه براتون رکورد کنم. امیدوارم به کارتون بیاد و براتون کار راه انداز باشه. اگه دوست داشتید میتونید برای دوستان خودتون هم بفرستید. اگر که مورد پسندتون هم واقع شد که یه لایک خوشگل زیر پست ما بزنید. ممنون از وقتی که گذاشتید و ویدیو رو نگاه کردید. خدا نگهدار.